سلام. تو ویدیوی امروز قرار با هم دیگه یه ظرف قلبی بسازیم که همین شکلی خوشگل و گوگولیه. من بهنازم. خیلی خوش اومدیم به ویدیو جدیدمون. اینجا کانال بهوارته که من توی کانالم بهتون آموزش سفالگری توی خونه رو یاد میدم بدون اینکه نیاز به کوره داشته باشه. برای آموزش امروز که به درخواست شما هست یه جاجواهری میسازیم که البته میتونه کاربردش به عنوان هر خرت و پرت دیگه‌ای هم استفاده بکنیم. مثلا جای کلیداتون باشه، جای کش موهاتون باشه، یا میتونه شکلات خوری باشه حتی. بریم شروع کنیم ببینیم برای امروز به چه متریالی نیاز داریم. اول از همه به یه قالب قلب نیاز دارین که با کاغذ میکشین. ابر یا اسفنج لازم دارین. ابزارهای اصلی سنباده، یه تیکه پارچه یا تخت چوب و همینطور گل سفال یا خمیر مجسمه هواخوش که از جفتشون میتونین استفاده کنین. برای شروع مثل همیشه باید گل یا خمیر مجسمتون رو ورز بدین. این بافتش باید به صورت یک دست و نرم بشه که بشه بهش فرم داد. به خاطر همین حتما باید بهش یک کوچولو آب بزنین. با آب در واقع ورز بدین. هر چقدر بیشتر ورز بدین در واقع خروجی کار شما بهتر میشه. بنابراین یه 10 دقیقه اول کار حتما کارتون رو به این صورت که میبینین با فشار دو دستتون ورز بدین تا هم خمیرتون نرم بشه هم هوای اضافه بینش خالی بشه. اینجا نیازه که اول گلتون رو به حالت توپی در بیارین. با ضربه زدن بهش در واقع سطحش رو صاف کنین و اگر ترک داره ترکش رو از بین ببرین. بعد با استفاده از یک وردنه یا هر چیزی که توی خونه شبیه به وردنه دارین سطح خمیرتون رو باید پهن کنین. برای ساختن این ظرف ما از تکنیک اسلب استفاده میکنیم. تکنیک اسلب اگر نمیدونین چی هست من توی دیسکریپشن لینک ویدیوی تکنیک اسلب رو براتون میذارم که جزء 10 جلسه آموزش سفالگری هست که توی کانال من میتونین بهش دسترسی داشته باشین و یکی از تکنیک‌های مهم سفالگری هست که شما با این تکنیک میتونین یه سری ظروف این شکلی رو بسازین. تکنیک ورقه‌ای در واقع همون اسلب هست که ما به صورت ورقه‌ای همه اینا رو باید در بیاریم. یعنی همه اضلاع و سطوح این ظرفی که میسازیم رو به صورت ورقه‌ای برش میدیم. بنابراین اول لازمه که 2 تا فرم قلبی برش بدیم. یکیش کف کارمون هست، کف اون ظرف هست که میسازیم و یکی هم برای درش هست. اول باید 2 تا قلب به این صورت برش بدیم و بعد دور تا دور قلب ها رو حتما با استفاده از یک مقداری آب و با انگشت دستتون نرم کنین تا اگر ترک ایجاد شده ترک از بین بره. توی مرحله اول وقتی این 2 تا قلب رو برش دادین 2 تا قلب رو بذارین کنار و بعد میریم سراغ ادامه کار.
همونطور که میبینین یه پارچه دیگه برداشتیم، یه تیکه گل اضافه تر مجدد برداشتم، شروع کردم به ورز دادن و الان خمیر یا گلم رو میخوام دوباره به همون روش قبلی با وردنه پهن کنم و نوار در واقع دیواره ظرف رو برش بدم که این در واقع دیواره اون ظرف قلبی من هست. هر فرم ظرفی که بخواید شبیه به این قلب بسازین دقیقاً با همین مراحل باید بسازین. فرم دایره‌ای اگر هست، بیضی، مربع، مثلث یا این شکلی، هر فرم دیگه ای فرقی نمیکنه، همشون با تکنیک اسلب به این صورت ساخته میشه. شما ماگ هم میتونید با تکنیک اسلب بسازین که تو همون ویدیویی که بهتون لینکش رو تو دیسکریپشن گفتم یاد گرفتین. الان مجدد باید همون مراحل رو پیش بریم و بعد اون 3 تا قطعه رو به هم دیگه در واقع متصل کنیم. همیشه توی کار سفالگری یا کار با خمیر مجسمه شما برای هر 2 تا قطعه خمیری که میخواین به هم متصل کنین باید این مراحلی که الان انجام میدم رو انجام بدین. 2 تا سطح باید به این صورت خراش داده بشه، خراش باید تو جهت‌های مختلف باشه و این خراشی که میدیم باعث میشه اتصال این 2 تا تیکه گل به همدیگه خیلی بهتر چفت بشه داخل همدیگه. و بعد از اون ما به یه چیزی نیاز داریم به اسم چسب گل. چسب گل هیچ چسب خاصی نیست، از همون گل ساخته میشه، فقط اصطلاحاً بهش میگن چسب گل. در واقع خمیر مجسمه یا گلی که شما استفاده میکنین رو یک کوچولوشو داخل یه ظرف دیگه بزین و یک کوچولو بهش آب بزنین و این آب رو انقدر باش ترکیب کنین که به حالت مایع در بیاد و این یه حالت چسبنده خیلی زیاد داره که اصطلاحاً بهش میگن چسب گل. این چسب گل رو شما با خمیر مجسمه هم اگر کار کنین، حالا هر برندی که استفاده میکنین، دقیقاً با همین روش میتونین چسب گل اون رو هم بسازین. با قلم مو باید به 2 تا سطحی که قسمتی که خراش دادین این چسب گل رو در واقع بزنین و این خودش در واقع خاصیت چسبندگی این قسمت رو بالا میبره و اتصال شما خیلی بهتر و محکمتر ایجاد میشه. و یه نکته بعد از اون داره که این اتصال به اندازه کافی، به اندازه لازم کافی نیست، باید حتما یه تیکه گل دیگه هم به اسم فیتیله بهش اضافه کنین. فیتیله در واقع یه فرم استوانه‌ای هست که شما با حرکت دستتون میسازین، یعنی یه تیکه گل دیگه هست که بهش اضافه میکنین. اگر که نمیدونین فیتیله چیه و تکنیک فیتیله کلا چی هستش که بهش میگن تکنیک کویل، ویدیوی تکنیک کویل رو هم من توی دیسکریپشن براتون گذاشتم، میتونین از اونجا بهش دسترسی داشته باشین. حالا این قسمتایی که به هم وصل کردیم رو با استفاده از اون گل اضافه تر ما فید میکنیم. فید کردن هم به این معنیه که شما بالا و پایین اون قسمت گلی که اضافه میکنین رو در واقع ترکیب میکنین با کارتون و توی کارتون کاملا محو میکنین که این اتصال بهتر صورت بگیره. اینجا من اون فیتیله رو اضافه کردم و کاری که الان دارم میکنم اینه که با ابزاری که دارم قسمت بالا و پایین این گل اضافه تر رو به 2 تا قسمت فید میکنم، در واقع محو میکنم و این اتصال این 2 تا قسمت به همدیگه به واسطه این گل اضافه تر خیلی محکم تر ایجاد میشه. شما با ناخن هم میتونید این کار رو انجام بدین، ولی برای یه سری کارهای مثل این کار که ارتفاع داره بهتره با این ابزار انجام بدین که خیلی راحت تره براتون. بعد لازمه که یه قلمو بردارین، دوباره و از اون چسب گل استفاده کنین و یه لایه با چسب گل این قسمت رو محو کاریشو بیشتر کنین و تمیزتر کنین.
اگر همیشه خواستین یه ظرفی بسازین که در داشته باشه، باید حتما داخل درش یه رینگ بندازین. رینگ در واقع یه قسمتیه که باعث میشه در توی کار چفت بشه و حرکت نکنه و نیفته. رینگ هم دقیقاً مثل همون فیتیله قبلی شما یه فیتیله بزرگتر باید بسازین، با تکنیک خراش بهش وصل کنین و فیدش کنین. متاسفانه اینجا من ویدیوی گوشیم ریکورد نشده و از اون قسمت فید شدنش نتونستم براتون ویدیو بگیرم، اما کاملا مثل روش‌های قبلیه. محوش میکنین قسمت بالا و پایینشو و بعد با قلمو به این صورت که میبینین تمیزکاریشو باید انجام بدین و خیلی راحته. بعد میتونین روی کارتون بذارین و تستش کنین ببینین قالبش اندازش هست یا نه. الان دیگه کار ما بیس اولیه‌اش شکل گرفته. اینجا موقع پرداخت یعنی تمیزکاری کار. هر چقدر پرداخت شما بهتر باشه، خروجی کارتون تمیزتر میشه. اینجا باید سعی کنین کارتون حالت دفرمه نگیره، از دفرمگی خارجش کنین، فرم قلب رو تر و تمیزتر در بیارین. اگر لازمه یه سری جاها میتونین با ابزارتون کارتون ظرافتشون رو بیشتر کنین و بعد در نهایت با ابر هم میتونین با ابر و آب هم تمیزش کنین. اینجا حواستون باشه در کار رو روی کار قرار ندی موقع خشک شدن، چون بهش میچسبه و اون وقت مکافات داره. موقع خشک شدن جدا از هم بزنین خشک بشن. بعد از یک روز کارتون خشک میشه، میتونین بیاین سنباده بزنین. اول میتونین یه سنباده زبر بکشین و بعد یه سنباده نرم بکشین و در نهایت با اسفنج و آب در واقع اون خورده های گرد و غباری که روش ایجاد شده رو با آب از بین ببرین که بستر کارتون آماده بشه برای نقاشی کردن.
برای نقاشی از تکنیک اکریلیک باید استفاده کنین. من اول رنگ سفیدم و با یه مقداری اوکر ترکیب کردم و یه رنگ روشن کرم ساختم برای زمینه کار هم و میخوام با گلای ریز روش نقاشی کنم. داخل ظرفم و یه رنگ متفاوت براش انتخاب کردم که کنتراست بهش بده. یه گلبهی تیره براش انتخاب میکنم و گلای روی کار رو هم با همون گلبهی به صورت ریز نقاشی میکنم. اگر نمیدونین کلا از چه برند رنگ اکریلیک یا چه برند وارنیشی باید استفاده کنین، لینک توضیح برندهای وارنیش و اکریلیک رو بالا براتون میذارم. از اینجا میتونین بهش دسترسی داشته باشین. همینطور اگر که نمیدونین تکنیک اسلب چی هست که همون اول ویدیو بهتون گفتم، لینک ویدیوی تکنیک اسلب رو هم بالا براتون گذاشتم. میتونین این تکنیک رو به صورت مفصل توی اون ویدیو یاد بگیرین. به صورت کلی من توی چنلم یه پلیلیست کامل سفالگری با خمیر مجسمه دارم که شامل 10 جلسه تکنیک‌های اصلی سفالگری تو خونه است. نیازی به کوره نداره و دقیقاً همون چیزایی هستش که شما تو دوره‌ها و کلاسایی که بیرون میتونین برین میتونین یاد بگیرین، ولی اینجا به صورت کاملا رایگان. لینک اون پلیلیست رو هم حتما توی دیسکریپشن و همینطور بالای اینجا براتون میذارم، میتونین رو هم چک کنین.
همینطور اگر نمیدونین از چه برند خمیر مجسمه‌ای باید اول کار تهیه کنین و چه برندی بهتره براتون، میتونین لینک ویدیویی که بالا براتون میذارم رو تماشا کنین و اگر کلا مبتدی هستین و اولین باره که این ویدیوی من رو تماشا میکنین و دوست دارین این هنر رو یاد بگیرین و نمیدونین اصلا چه ابزاری باید تهیه کنین، لینک جلسه اول پلیلیست سفالگری رو هم مجدد این بالا براتون میذارم. اونجا میتونین ابزار اولیه رو هم ببینین و اگر خواستین تهیه کنین و با آموزش ها پیش برین. اینجا بعد از نقاشی شما لازمه کارتون رو وارنیش بزنین. وارنیش میتونه پایه آب باشه، میتونه پایه روغن باشه. من به صورت وارنیش اسپری استفاده میکنم، به صورت کیلر، اسپری کیلر بهش میزنم. بعد از اینکه کیلر بهش زدین، بعد از 1 روز قابل استفاده است. این از نتیجه کار امروز. امیدوارم بسازین، لذت ببرین، براتون مفید و کاربردی باشه. با این تکنیک میتونین ظرفای مختلف دیگه تو ابعاد مختلف بسازین. ابعاد کوچیک‌تر یا ابعاد بزرگتر هیچ فرقی نمیکنه. اگر ساختین حتما برای من عکسشو بفرستین، خوشحال میشم ببینم. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. یادتون نره که حمایت شما واسه انگیزه من میشه برای ادامه دادن. پس خوشحال میشم کامنتتون رو زیر این پست ببینم و سابسکرایب کنین و کانال رو برای یکی از دوستاتون بفرستین. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.